دوشنبه گذشته مجلس سرانجام لایحه دولت مبنی بر حذف 4-0 از پول ملی را تصویب کرد. مطابق این ماده واحده پول رسمی از ریال به تومان تغییر خواهد کرد. هر تومان معادل 10,000 ریال خواهد بود. همچنین قران 0.01 تومان ارزش‌گذاری می‌شود. سیاست حذف 0 از پول ملی در کشورهای پرشماری انجام شده. از آلمان پس از جنگ جهانی اول بگیرید تا هلند، مجارستان، فرانسه، ایتالیا، بلژیک، اتریش، فنلاند، پرتغال، برزیل، آرژانتین، زیمبابوه، آذربایجان، ترکیه و بسیاری کشورهای دیگر. کارشناسان متفق القولند چنین سیاستی منجر به مهار تورم نمی شود. تجربه نشان داده تنها در کشورهایی صفرهای حذف شده به اسکناس ها باز نگشته اند که دولت سیاست های پولی و مالی مناسبی برای مهار تورم اتخاذ کرده باشد. به عنوان مثال ترکیه به عنوان کشوری که از ابتدای دهه 80 میلادی با تورم گسترده ای مواجه بود، پس از انجام دستورالعمل های صندوق بین المللی پول با هدف مهار تورم در سال 2005 با حذف 6-0 از لیر اسکناس‌های جدید خود را منتشر کرد. برخلاف تجربه موفق ترکیه، زیمبابوه در سال 2003 اقدام به حذف 3-0 از پول ملی خود کرد، اما هیچ اقدامی در جهت مهار تورم انجام نداد و در گیر تورم افسار گسیخته ماند که اقتصاد این کشور آفریقایی را دچار فروپاشی کرد. البته عبدالناصر همتی رئیس کل بانک مرکزی هم به این نکته اذعان داشت. او در صحن مجلس گفت که حذف 0 از پول ملی هیچ تأثیری در تورم نخواهد داشت، چرا که به گفته او تورم علت زیاد بودن 0ها در اسکناس هاست و نه معلول آن. با این حساب اگر دولت بخواهد 0های رفته به اسکناس ها برنگردد، کارهای فراوانی باید در حوزه مالی و پولی انجام دهد. حال با فرض اینکه سیاست های ضد تورمی اجرا شود، همچنان این سوال بی پاسخ مانده که حذف 0ها چه مزایایی دارد. ناظران حداقل 3 فایده ذکر می کنند. اول روان شدن اعداد و تسهیل فعالیت های مربوط به حسابداری. بالاخره وقتی که کمترین تبادل مالی عموماً 10,000 واحد باشد، چرا 4-0 را حذف نکنیم؟ مزیت دوم حفظ حیثیت پول ملی است. با قیمت های فعلی بازار 1 ریال تقریباً معادل 6 میلیونیوم دلار است. اگر فرض کنید همین الان تومان پول رسمی کشور شود، 1 تومان تقریباً معادل 600 دلار خواهد بود. مزیت سوم کاهش هزینه های چاپ و انتشار اسکناس و سکوک است. محمود بهمنی رئیس کل اسبق بانک مرکزی در گزارشی گفته بود که اگر بخواهیم 1 ریال را ضرب کنیم، برای تأمین نیکل آن باید 35 ریال هزینه کنیم. همین پدیده موجب شده که برخی سودجویان سکه های بازار را جمع و آنها را ذوب کنند، چرا که ارزش ذاتی این سکه ها ناشی از فلز به کار رفته در آن بیشتر از ارزش درج شده روی آنهاست. طبق مصوبه مجلس دولت 4 سال فرصت دارد با اصلاحات اقتصادی ریشه های بیماری مزمن تورم را بخشکاند. اگر نه دیر زمانی نمی گذرد که آثار روانی تغییر پول ملی از میان می رود و باز هم حرف از حذف صفرهای بیشتر به میان می آید. برزیل رکورددار است. تا کنون 6 بار صفرهای اسکناس هایش به جایشان برگشتند.